ناصرالدین شاه چهارمین پادشاه سلسله قاجار بود که مدت 50 سال حکومت کرد و طولانی ترین مدت شاهی رو در بین شاهان قاجار داشت. اون توی این مدت حرم سرای عریض و طویل برای خودش ساخت و گفته شده که 112 زن عقدی و صیغه‌ای داشت و واقعا احدی مثل اون توی این کار قوه و قدرت نداشت. ولی بعد از ترور ناصرالدین شاه زندگی این زنان به چه حال و روزی افتاد و سرنوشتشون چی شد؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. میدونیم که شاه قاجار به زبان فرانسه مسلط بود. خوب مینوشت و خوب صحبت میکرد. گفتن که ناصرالدین شاه برای جلوگیری از حسادت زنان حرمسرا اسم هر زنی که میخواسته توی اون شب به خلوتش بیاد و به زبان فرانسه مینوشته و تحویل پیش خدمت مخصوصش میداده. بیشترین اسم روی این نوشته ها مربوط به جیران بوده و بعد از جیران هم معمولاً توی یه ماه به 1 یا 2 زن ابراز علاقه میکرده، نه همه زناش. تعدادی از این زنها در طول اقامتشون توی حرمسرا حتی یه بار هم موفق به صحبت با شاه نشده بودن. پس چرا شاه این همه زن و دور خودش جمع میکرده؟ ناصرالدین شاه و 84 همسرش عنوان انیمیشنیه که در اون تفریحات و فرهنگ دربار قاجار به تصویر کشیده شده و کارگردانش بیت پیترسون نروژیه. توی این انیمیشن نشون داده شده که توی اون دوران تصور بر این بوده که موفقیت یه پادشاه در اینه که بتونه از دنیا و هر چیزی که درونه بهره زیادی ببره و اگه دیده میشد که پادشاهی یه همسر داره همه فکر میکردن که اون پادشاهی شکست خورده است. شاید بشه گفت که زیاد بودن تعداد زنای حرمسرا هم به خاطر لذت بوده و هم برای اینکه نشون داده بشه که این پادشاه موفقه. شروع عمر حرمسراها با به تخت نشستن پادشاه بود و با مرگ پادشاه فلسفه وجودیشو از دست میداد. حرمسرای ناصرالدین شاه هم همین قاعده رو داشت. وقتی که ناصرالدین شاه تو اردیبهشت ماه سال 1275 خورشیدی ترور شد، زنان شاه سابق باید حرمسرا رو تخلیه می‌کردن تا فضا برای ورود زنهای شاه جدید آماده بشه. یک هرج و مرج محض غریبی در تمام این زنها به وجود آمده. پولها، جواهرات، اشیای قیمتی، هر چه داشتن به هر وسیله که بود از حرمسرا خارج کرده و به جاهای امن میفرستادن. این جملات روایت تاج السلطنه دختر ناصرالدین شاه بعد از کشته شدن پدرش از وضعیت حرمسرای ناصریه که زنان با نگرانی تمام به فکر این بودن که با رفتن شاه ناصری و اومدن شاه جدید قراره چه اتفاقی براشون بیفته. بعد از مرگ ناصرالدین شاه دیگه تو حرمسرا خبری از ساز و آواز و شادی و جشن نبود. به قول تاج السلطنه روزا و شبا میگذشت و این سرای با عظمت و شکوه که تو همه ساعات شبانه روز غرق در مسرت و شادمانی بود در یک سکوت وحشتناک دردانگیزی زندانی شده. جز صدای گریه و ناله صدای دیگه‌ای به گوش نمیرسید. ولی در این میون کسانی بودند که از این سکوت و عزاداری حرمسرا و نبودن شاهی در اون استفاده کرده و جیبای خودشونو پر از سکه کردند. چند روز بعد از مرگ شاه امین‌الملک برادر صدر اعظم امین‌السلطان که در اون زمان خزانه دار بود با صدر اعظم به اندرونی اومد و به خزانه رفتن و مقدار زیادی پول و در واقع هر چیزی که توی خزانه بود خارج کردن با این بهانه که شاه جدید یعنی مظفرالدین شاه مقروض و باید این پولا رو به تبریز که اون در اون زمان در اونجا ساکن بود بفرستن. 18 روز تمام روزی 34 نفر سرایدار از صبح تا شب کیسه‌های پولو می‌بردن تحویل خزانه بیرون میدادن و از خزانه بیرون هم تمام اون پولای جمع شده به خونه خزانه دار یعنی امین‌الملک برده و مقداری از اون رو در نهایت به اندرونی صدر اعظم تحویل میدادن. توی این آشفته بازار که رجال مملکت از همین صدر اعظم گرفته تا بقیه وزیران پیگیر کارای ورود ولیعهد یعنی پسر 44 ساله شاه ناصری مظفرالدین میرزا به پایتخت بودن، حرمسرا و زنان آشفته حال جز گریه و زاری کاری نداشتن تا روزی که به حرمسرا خبر ورود سلطان جدید رسید. سلطانی که با اومدنش به تهران و نشستن بر تخت سلطنت قاجار
مسیر زندگی همه این زنان رو تغییر میداد. مظفرالدین میرزا بعد از انتخاب شدن به ولیعهدی طبق رسوم قاجار که از زمان فتحعلی شاه معمول بود، به پایتخت دوم ایران یعنی تبریز فرستاده شد و نزدیک به 40 سال توی شهر تبریز زندگی کرد تا اینکه بعد از کشته شدن پدرش ناصرالدین شاه وقتی که 44 ساله بود به سلطنت رسید. از زمان کشته شدن ناصرالدین شاه تا نشستن مظفرالدین شاه به تخت سلطنت 40 روز طول کشید و در طول این مدت صدر اعظم ناصرالدین شاه یعنی امین‌السلطان اداره امور کشور رو به دست گرفت. مظفرالدین شاه بعد از ورودش به تهران به اندرونی رفت و به همه زنای حرمسرا با مهربونی زیاد تسلیت گفت. حرمسرایی که زنانش با شنیدن خبر اومدن شاه جدید بیشتر از قبل ناله و گریه‌زاری می‌کردند، چون که می‌دونستن دیگه خبری از الطاف شاهانه ناصرالدین شاه و قربون صدقه های اون نیست. دیگه خبری از مهمونی‌های شبونه و دور هم نشستن و عیش و نوش و تفریح و بیخبری از دنیای بیرون این قصر نیست. در نهایت بعد از یه هفته از طرف شاه جدید مظفرالدین شاه به حرمسرا اعلام شد که خانوما هر چه دارن مال خودشونه، بردارن و از اندرون خارج بشن، به جز خانمایی که فرزند دارن که اونا رو بفرستن به حیات معروف سروستان که خونه منیرالسلطنه یکی از زنان ناصرالدین شاه و مادر نایب السلطنه کامران میرزا بود. زنان حرمسرا رو روز 8 تیر 1275 خورشیدی قبل از تموم شدن عده‌شون از اندرون بیرون کردن. گروهی با الاغ کرایه، دسته‌ای با تراموا، شماری پیاده و بعضی هم با کالسکه بیرون رفتن. مردم هم دسته دسته و گروه گروه تو خیابونا ایستاده بودن و تماشا می‌کردن. این زنا که سایه اونا آسمون رو نمیدید و در زمان بیرون اومدن صدای دورشو کورشو پسپر و گوش عالم رو کر می‌کرد، به این حال و وضع بیرون می‌رفتن و دل مردم به حال اونا می‌سوخت. این زنا تو همه کوچه ها و محله های شهر پراکنده شدن. بعضیا که جا و مکان نداشتن به خونه های دختران ناصرالدین شاه و اقوام دور خودشون پناه بردن. تاج السلطنه نوشته که خانمایی که بچه داشتن چند نفری بیشتر نبودن. حیات سروستان رو تقسیم کردن و ما رو مثل اسیر و محبوس توی اون حیات جا دادن. ما خواهرها هر روز دور هم جمع می شدیم و همه ی روز مشغول گریه و دلتنگی بودیم. اغلب از مادرامون پدرمون رو می‌خواستیم. در گیرودار همه این اتفاقا اطرافیان شاه و به خصوص صدر اعظم یعنی امین‌السلطان که تونسته بود تو دل شاه جای باز کنه به دنبال برگزاری جشن تاجگذاری بودن تا هرچه زودتر شاه جدید امور مملکت رو به دست بگیره. خانواده جدید سلطنتی هم از تبریز به تهران اومده بودن و همه چیز آماده بود برای برگزاری جشن. جشنی که برای زنان حرمسرا نشون از نبودن همیشگی ناصرالدین شاه داشت. در زمان مظفرالدین شاه حرمسرا محدودتر و با روی کار اومدن محمدعلی شاه بساط حرمخانه تقریباً برچیده شد، چرا که اون به جز ملک جهان مادر ولیعهد احمد میرزا همسر دیگه‌ای نداشت. پسرش احمدشاه هم با وجود اینکه چندین همسر داشت ولی حرمسرا تشکیل نداد. و اینطور بود که داستان پرماجرای حرمسرای ناصری با ترور شاه به تاریخ پیوست. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.